گفتم بهتر من عصبانی نکن. 4 تکنیک و نقاط حساس ساده اما بسیار کاربردی و حتی زمینگیر کننده رو در ادامه آموزش بدم که چه شما یک بانو باشی، چه یک نوجوان، چه یک فردی با جسته خیلی کوچیک و ضعیف بتونی با استفاده ازشون در مقابل یک مهاجمی بسیار قوی‌تر با قد و هیکل درشت‌تر از خودتون یا عزیزانتون محافظت کنید، دفاع کنید و از کار بندازید. درود و ارادت. محمد امین جوکار هستم، مربی رزمی و دفاع شخصی. در این زمینه‌ها تولید محتوا می‌کنم. اگر اولین باره که ویدیوی آموزشی من رو می‌بینید، لطفاً کانالمون رو سابسکرایب کنید تا محتواهای ارزشمند بعدی ما رو از دست ندید و باهاشون دانش رزمی و دفاع شخصی خودتون رو بالا ببرید تا اگر در شرایط اضطراری قرار گرفتید بتونید از خودتون و عزیزانتون دفاع کنید. خیلی سریع میریم سراغ آموزش تکنیک ها. تکنیک اولمون واسه زمانی هست که یک مهاجمی هم قد و هیکل خودمون نهایتاً یکم درشتر 10 کیلو مثلا وزنش از ما بیشتره روبرومون قرار گرفته و حالا یک سلاحی داره میخواد به ما یک آسیب شدیدی وارد کنه. ابتدای درگیری مثلا دستش رو برده برای درآوردن سلاحش یا مثلا داره به سمتمون گام برمی‌داره. میخوایم یک ضربه بزنیم توی زانو. حالا به چه حالت باید ضربه بزنیم؟ توی قسمت‌های قبل بهتون گارد رو آموزش دادم چجوری آماده باشید و به ایستید رو آموزش دادم. اگر آموزشش رو ندیدید حتما ببینید. با پای قویمون میخوایم ضربه رو وارد کنیم. پا رو به سمت بالا ابتدا جمع میکنیم، بعد با بیرون دادن پنجه پامون به این حالت ضربه رو وارد میکنیم با ته پامون. یکم هم کمر رو توی ضربه زدن میدیم عقب که قدرت ضربه بیشتر بشه و اینکه حالا اگر اونم داشت یک ضربه پرتاب میکرد به سمت ما، ضربه رد بشه به این حالت. خب بهتره که این ضربه رو به پایی بزنید که وزن مهاجم روی اونه، یعنی به پای ستونش ضربه بزنید. اما حالا اگر به حالت عادی هم ایستاده باشه، یعنی وزنش نصفش روی این پا باشه نصفش روی این پا، بازم این ضربه رو بزنید کاربردیه. اما اگر به پای ستون بزنید، مثلا روی یک پا وایساده باشه، کاربردی تره. یا وقتی داره به سمتتون قدم برمی‌داره، این پا الان پای ستونه و پای دیگه در حال انتقاله، این پا رو اگر بزنید کاملا دیگه خیالتون راحته که از کار میفته. ضربه به این نقطه میتونه باعث پاره شدن رباط بشه، درد خیلی زیادی داره و مهاجم رو از کار بندازه. من مثلا دستم رو تا بردم برای سلا، ضربه به این حالت وارد میشه. آروم اجرا کن. به این حالت، به خلاف مفصل زانو، خلاف حرکت مفصل زانو، به این حالت بسیار دردناکه و مهاجم رو از کار میندازه. فقط زمانی بزنیدش که سلاح داره، سلاح رو داره در میاره، میخواد بهتون آسیب بزنه. موضوع خیلی جدی، الکی رو شخصی اجرا نکنید. حالا اگر مهاجم قوی تر بود از اون چیزی که بهتون گفتم به نسبت شما، بیایید سراغ تکنیک های بعدی. تکنیک های بعدی سنگین‌تر و کاربردی‌تر. تکنیک دوم، سیلی با پشت دست به قسمت‌های حساس صورت، کنار چشم، روی چشم و کناره بینی. سیلی با پشت دست رو در قسمت‌های قبل آموزش دادم، لینکش این بالا میاد، توی دیسکریپشن هم براتون میذارم. اگر ندیدید برید ببینید. دیگه من اینجا توضیح نمیدم که آموزش طولانی نشه. خب کنار چشم، خود چشم و بغل بینی بسیار حساسه. اجرای این ضربه میتونه کاملاً حال مهاجم رو به هم بریزه و باعث درد زیادی میشه. این تکنیک زمانی کاربرد داره که مهاجم هم قد و هیکل شماست، نهایتاً یکم از شما درشت‌تره. توجه کنید که برای مهاجم‌های قوی‌تر در ادامه از تکنیک‌های سنگین‌تر استفاده بکنید. این موضوع خیلی مهمه که با توجه به مهاجم روبروتون تکنیک رو اجرا کنید که هم براتون دردسر نشه و هم به خوبی جواب بگیرید. خب حالا مهاجم هم قد و هیکل خودمونه، نهایتاً 10 کیلو از ما وزنش بیشتره، یکم درشت‌تر. خب حالا باید چجوری ضربه رو وارد کنیم؟ زمانی که مثلا مهاجم دستش رو میاره به سمت ما، با دستمون دستش رو رد میکنیم، با هر دو تا دست میشه بهتره با دست موافق باشه. دستش رو رد میکنیم چون اینطوری دیگه نمیتونه با اون دستش هم به ما ضربه بزنه و فضا برای ما امن‌تره. دستش رو یکم رد میکنیم. حالا با سیلی پشت دست یک ضربه به چشم و بینی و کناره چشم وارد میکنیم. چطوری؟ قسمت سیکن ها میاد روی چشم قرار میگیره، پشت انگشت ها میخوره بغل چشم و پشت دست میخوره بغل بینی. از این طرف اجرا میکنم، ببینید
پشت سیکن ها روی چشم، انگشت ها بغل چشم و پشت دست هم میخوره به بینی. به این حالا رد میکنیم، ضربه میزنیم. یا حالا مثلا یقه ما رو گرفته، میخوایم حالا ضربه وارد کنیم، مثلا این دست رو نگه میداریم، دستمون رو توی حرف زدن یکم میاریم این طرف، از اینجا اینطوری نمی‌کنیم بعد بخوایم بزنیم، میاریم این طرف و ضربه میزنیم. اینجا باید حواستون به دست دیگه‌اش باشه، اگر خواست با دست دیگه ضربه بزنه این دستتون رو میارید، هر ضربه‌ای باشه شما به جای اینکه بزنید توی صورتش میارید جلوی دستش و حالا از این طرف میتونید ضربه وارد کنید، مثلا به قسمت کنار سرفک اینجا با تیغه دستتون، با تیغه مشتتون نیگه ضربه بزنید به این نقطه. این ضربه بسیار دردناک، بسیار کاربردی. شما میتونید مستقیم به چشم هم ضربه بزنید، میتونید مستقیم به بینی هم ضربه بزنید، ولی این ضربه چون 3 تا نقطه حساس رو پوشش میده بسیار دردناکه و آنچنان باعث شکستگی بینی یا کور شدن چشم و دیگه سنگین هم نمیشه. شما مثلا اگر به چشم مستقیم ضربه بزنید ممکنه باعث کوری کامل بشه، یا با بینی بزنید باعث شکستگی شدید بشه و دیگه سنگینی داشته باشه اگر نتونید اثبات کنید. ولی به این حالتی که میگم هم خیلی دردناکه و هم میتونه باعث از کار افتادن مهاجم بشه. کلا دیدش رو مختل میکنه، درد زیادی داره، احتمالاً دیگه از ادامه درگیری با شما پرهیز میکنه. اما اگر نکرد بیاید سراغ تکنیک بعد و در ادامه این تکنیک اجراش کنید که بهتون آموزشش میدیم. خب تکنیک سوممون ضربه با تیغه مشتی یا آرنج به قسمت بغل گردن هست. ببینید از انحنای ابتدای فک 3 انگشت 2 انگشت میایم پایین، این نقطه اینجا شریان کاروتید هست، کلی عصب هست، فیزیولوژی گردن حساس. شما دست بذارید فشار بدید کسی نمیتونه تحمل کنه، یعنی به صورت فشاری هم میتونید شما استفاده کنید. یه جا یه مهاجمی هست هم قد و هیکلتونه، میذارید دستتون رو فشار هم بدید نمیتونه وایسه، منم نمیتونم در مقابلش تحمل کنم، یا افرادی که جثه بزرگتری دارن. خب ضربه آرنج از بغل رو توی قسمت‌های قبل باز آموزش دادم، ضربه مشت رو، مشت از بغل هوک مواشی سوکی رو توی قسمت‌های قبل آموزش دادم، لینکش رو براتون میذارم برید ببینید اگر ندیدید. باید بلد باشید برای ضربه به این نقطه. حالا اگر مهاجم هم قد و هیکل خودتون بود این ضربه میتونه باعث بیهوشی بشه، باعث از کار افتادن کامل بشه. اگر ضربه هم قد و هیکل خودتون بود نخواستید خیلی آسیب شدیدی بزنه، با تیغه مشت بزنید. به این حالت دست رو مشت میکنید، به این حالت از بغل با تیغه مشتتون محکم ضربه میزنید به صورت یه خوردم اوریب باشه مثل چکش. به این حالت این ضربه رو میزنید توی این ناحیه. حالا اگر ضربه مشت رو توی قسمت‌های قبل یاد گرفته باشید یا خودتون بلد باشیدم، اگر مهاجم از خودتون خیلی قوی تر بود به این حالت ضربه رو وارد کنید توی این نقطه. حالا اگر خیلی قوی باشه میتونید از ضربه با برآمدگی انگشت دومتون هم اجرا بکنید. ما بهش میگیم ناکایوبی توی سبک کیوکوشین کاراته. وقتی دستتون رو دارید مشت میکنید انگشت دوم رو یکم بالا نگه میدارید، 3 انگشت رو از بغل بهش فشار میارید که تکون نخوره و انگشت شست رو میذارید کنارش یکم برآمده میشه. با این قسمت ضربه میزنید توی گردن. این تکنیک مادره. شما وقتی گردنتون رو گرفته باشن میتونید اجراش بکنید، وقتی لباستون رو گرفته باشن میتونید اجراش بکنید و خلاصه هر جور با مهاجم درگیر باشه که فضا باز باشه میتونید ضربه رو بزنید، توی دسترستون باشه میتونید بزنید، نشسته باشید، ایستاده باشید. اگر با پیچش بدنتون ضربه رو وارد کنید ضربه سنگین‌تر میشه و مهاجم از کار میافته. حالا این تکنیک رو شما میتونید با تکنیک قبل ترکیب کنید. مثلا دست مهاجم داره میاد، شما دستش رو رد کردید، ضربه اول رو زدید، مهاجم سرش میچرخه کاملا گردنش میاد در دسترس شما. اگر ضربه اول درست اصابت نکرد ضربه دوم با دست دیگه هم توی این نقطه وارد میشه، تکنیکی که در ابتدای ویدیو هم دیدید و وقتی خورد بسیار برای من دردناک بود. پس میشه به این حالت که دست رد میشه 1 2 از تکنیک قبلم استفاده میکنیم. بسیار دردناکه، بسیار کاربردیه. یک فردی خیلی قوی تر از خودتون رو هم میتونه از کار بندازه اگر درست اجراش بکنید. نیاز به تمرین داره، یکم باید دست و بالتون جون داشته باشه بتونید خوب ضربه رو بزنید. حالا اینجا میتونید از مشتای دیگه هم استفاده کنید، میتونید از ضربه آرنج هم که توی قسمت‌های قبل آموزش دادم استفاده کنید. دیگه ضربه آرنج دیگه ته ضربه هاست، یعنی اگر با آرنج بزنید کاملا فرد بیهوش میشه، خاموش میشه.
ولی آرنج یه بدی داره که باید حتما توی فاصله نزدیک باشید. یعنی شما از اینجا نمیتونید با آرنج بزنید ولی با مشت میتونید بزنید دیگه. بر اساس فاصله قد و هیکل مهاجم از تکنیک استفاده کنید. تکنیک چهارم یک تکنیکی هست که بسیار خطرناکه، بسیار سنگینه. فقط زمانهایی باید استفاده بشه که مواقعی مثل تجاوز هست، مثل مرگ و میر هست، مثل این چیزا که شما دیگه راهی ندارید و باید طرفو کاملا از کار بندازید. ضربه به مخچه در این بخش هست، ضربه به قسمت پشت سر. حالا براتون روی آناتومی هم مشخص میکنم، میشه این قسمت. ضربه به این قسمت میتونه باعث مرگ مغزی بشه، میتونه باعث خاموشی کامل یک آدم بشه. حالا این نقطه پشت سر قرار داره دیگه، ما چجوری باید بهش ضربه بزنیم؟ ببینید ضربه به این نقطه قرار نیست برای وقتی باشه که شما روبروی یک شخصی وایسادید. فرض کنید با یک شخصی روبرو شدید و حالا به هر حال شما رو گروگان گرفته یا مثلا شما رو برده یه جایی برای تجاوز، یه همچین اتفاقی افتاده. یک لحظه شرایط فراهم شده، پشتشو کرده به شما، داره یه کاری انجام میده، شما باید اونجا ضربه بزنید. و یا این که یک شخصی داره مثلا یکی از اعضای خانواده شما رو میزنه، به قصد کشت داره میزنه، داره آسیب شدید میزنه و حالا یا بحث تجاوز دوستتونه، یکی از عزیزانتونه، میخواید بهش کمک کنید و اون شخص هم شخص خطرناکیه. اگر شما کاملا از کار نندازیدش میتونه آسیب شدیدی به شما بزنه. حالا هم میتونید به مخچه ضربه بزنید، هم یکم پایینتر روی خود گردن ضربه بزنید. این دو قسمت رو ضربه بزنید بسیار کاربردیه. ولی حالا اگر یه شخصی باشه خیلی گردن کلوف باشه، گردنش رو تقویت کرده باشه، قسمت مخچه حساس‌تر به نسبت اونجا. ولی ضربه به گردن هم میتونه باعث قطع نخاع شدن بشه اگر فرد گردنش قوی نباشه و ضربه شما خیلی سنگین باشه. پس به این موضوع هم توجه کن. خب توی همچین شرایطی شما اول دور و برتون رو چک کنید، ببینید وسیله هست که باهاش ضربه بزنید یا نه. اگر خانونید، به خصوص یک چوبی، یک جسمی که یه خورده محکم باشه به نسبت دستتون. و این رو هم بگم که خانوما براشون واجبه که مچشون، مشتشون، آرنجشون رو تقویت کنن، ساعدشون رو تقویت کنن، ضربه های دستشون رو تقویت کنن، چون به شدت توی دفاع شخصی کاربردیه. و اگر این کارو نکنید، مثلا شما یک مشت توی صورت یک مرد بزنید، امکان شکستن دستتون، انگشتانتون وجود داره. باید تقویتش کنید. اگر آقا هستید حتما با خانومتون کار بکنید، حتما با دخترتون کار بکنید، حتما با خواهرتون کار بکنید. خب پس حالا یک شرایطی فراهم شده، پشت مهاجم رو به شماست. اینجا شما یک ضربه با یک جسمی وارد میکنید، یا مثلا باید یه جوری هم باشه که بتونید خوب نیرو وارد کنید. مثلا من نشستم دارم یه کاری انجام میدم، قد من یه جوریه که میشه ضربه محکمی به این نقطه وارد کرد. حالا مثلا مشت مستقیم میتونه باشه که توی قسمت‌های قبل آموزش دادم، مشت از بغل میتونه باشه، ضربه آرنج میتونه باشه، همه جوره میتونه باشه. شما از انواع تکنیک ها میتونید اینجا استفاده کنید. لگد میتونه محکم باشه که اگر ارتفاع اون شخص پایین باشه محکم بهش ضربه بزنید. یه سری کارا رو باید قبل از این تکنیک کرده باشید. مثلا یه جوری رفتار کرده باشید اون مهاجم خیالش راحت شده باشه که شما نمیخواید دیگه بهش آسیب بزنید، مقاومتی ندارید، شرایط رو فراهم کنید و از ضربه استفاده کنید. یا حالا دیگه اگر مثلا یک شخصی افتاده روی یکی از عزیزانتون داره بهش ضربه میزنه، سلاح داره، بحث خیلی مهمیه و خیلی جدیه، میتونید از پشت برسید و حالا با پا میتونید همون ضربه پایی که بهتون آموزش دادم رو وارد کنید. میتونید محکم با مشت بزنید، میتونید با آرنج بزنید، میتونید اگر یک وسیله‌ای هست بزنید. هر چقدر مهاجم محکم قوی تر باشه، یعنی هم قد و هیکل خودتون باشه، مثلا با نصف زورتون هم ضربه بزنید، اگر آقا باشید جواب میده، اگر خانم باشید باید با همه زورتون بزنید. اما اگر درشتر بود باید با نیروی بیشتری بزنید، باید محکم بزنید، با یک جسمی بزنید. پس با توجه به شرایط دیگه حالا از این تکنیک هم میتونید استفاده کنید. اگر این محتوا براتون مفید بود، ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. ما خواستار امنیت شما و عزیزانتون هستیم تا انرژی بگیریم و محتواهای ارزشمند بیشتری تولید بکنیم، تجربیاتمون رو که سالها توی رزمی بودیم، توی دفاع شخصی بودیم، باهاتون در میون بذاریم که شما اگر توی شرایط اضطراری قرار گرفتید بتونید از خودتون و عزیزانتون محافظت کنید، دفاع کنید. آموزش‌های دیگرمون هم به خصوص آموزش کنترل ترس رو حتما ببینید. جاوید باشید.